توپ بازی. آفرین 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 عزیزم، خوب بلده. تیک. آفرین خانم خرگوش، نزگرم نازی خیلی خوب بلده توپ بازی. عروسک پرتش کن، دست و باش نشکن. دنیس گربه نیستین که اینطوری پرتش میکنی، این آسیب میبینه. نه بابا جان، ممکنه پاش درد بگیره. نه باید بهش پرش یاد بدیم. فاصله کمتر بشه. چشاشو نگاه کن، بیچاره ترسیده. نه خیر. چجوری؟ نمیشه. بذار ببینم. خب اینجاها خیلی تیزه، مراقبش دستت بهش نخوره. از اینجا بگی دستت هم خودم میدونستم. گفتم که شاید من یادآوری کنم که الان راحت تر. اگه یونا احتیاج نداره میتونه. خرگوش بچه برای خرگوشتون اسم نذاشتین؟ نه خالص اون خاله که خرگوش اسمش لامبست اسمشو گذاشته ملی. ملی؟ آره من اسمشو میذارم دنیس. وقت از کجا بفهمیم که وقتی صداش میکنیم داریم خرگوش رو میگیم یا تو رو؟ نه خواهی نده دنیس خرگوش دنیس اسمشو میذاریم خرگوش دنیس. تو خرگوش دنیس صداش خرگوش دنیس. چی کشیدی صدرا؟ تعریف کن. آبی؟ اینو چی میخوری بابا جان؟ یه ماشین خوشگل قرمز هم برای من بکش. یه ماشین خوشگل. ماشین خب قرمز برای من بکش. قرمز کدوم بود؟ زرد. آها اون قرمز. بریم. حالا مدیاتش رو روشن نگه میداریم. بچه فکر میکنیم چجوری باید روشن نگه داریم؟ باور برای خوش دیگه چی؟ نمیدونم دیگه چون یه بار بریم برگو امتحان کنیم ببینیم با برگ روشن میمونه. چی بریزیم توش؟
خودش رو انداختم. خب بیا بذار بیارم. بیا اما واقعا بیا. برید من میام. از اون تپه بالاتر نمیتونیم بریم ها. بعدش مردم میزنم. بزن به من زدی افتادم. بعدش گریه کردی یکی عقص نکرد بعد زد نمی بازی هست. این که باید باید باشیم اون یکی همبازیمون زخمی نشه. من نزنه جونم نزنی ها. خب باشه برو. دنیس من هنوز چی دارم. نه دنیس من دست نکردم. زدمت. زدم. ایوه بدش. دنیس نه. دنیس هستم. دنیس. خب باشه کات.